عمری این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی عمری این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی پر زد دیدی که ابرو کبوده، میسوختی و میگفتی یار جوونم زهرا جان خیلی بر این غم قاتل قلبت بوده، وقتی